تمیزی و کثیفی آدما رو دیگه الان از ظاهرشون نمیشه تشخیص داد. دختره یا پسره بوی ادکلونش تا سر خیابون، خط بوش تا سر خیابون داره میره، لباسای خوب، تمیز، همه چیش اوکی، فقط کافیه 2 روز باهاش بری مسافرت، حالت ازش به هم میخوره. مگه داریم دختر نوار بهداشتیشو خب همینجوری بندازه سطل آشغال یا بذاره تو کشو کمدش که بعداً بندازه بیرون؟ یعنی نوار بهداشتی رو نکرده که مثلا بذاره توی یک مشم و بندازه سطل آشغال. یا مگه داریم دختر یا پسر دختر رو دارم میگم دیگه، حالا موهاشونو خب شونه کنه، موهاشو همینطور رو زمین سرامیک سفید و سیاه کرده اما براش اصلا مهم نیست. میگه مگه چیه؟ یک هفته تو مسافرت شما همون نری؟ فقط تون ادکلون بزنی که بوی ادکلون تو اینا با بوی عرقت قاطی بشه نفهمیم چون چرا نمیری همون؟ نه من برم همون موهامو باید سشوار بزنم فلان کنم ال کنم بل کنم. بابا خب تن تو برو بشور، اوکی تن تو بشور، بعد با همینا به ما خیانت میشه، با این آدما به ما داره خیانت میشه، با همین کثافتای کثیف داره به ما خیانت میشه. کافیه اینا با یه پسر الان برن مسافرت، هر روز هموم، هر روز دوش میگیرن، هر روز ادا اصولای جدید. مگه داریم آخه؟ شما مگه برای اینو اون تمیزی برای خودت باید تمیز باشی؟ اینا فقط اداهاشون برای پسراست.